بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام بديع السماوات والأرض من دمي ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إلهي. إلهي العف، إلهي العف، إلهي العف، إلهي العف. اللهم اجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم وفيما تفرغ من الأمر الحكيم في ليلة القدر وفي القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام. میدونی چرا اینقدر برای حج دعا میکنی؟ حجا دعای ما رمزون میرسه، برای حج دعا میکنی. آخه فرمود تمام الحج لقاء الامام. حج درست درمونون حجیه که آدم به دیدار امامش نائل بشه. هر جا میگی من رو جزو حجاج امسال بنویس، یعنی چشم من رو به دیدار امام زمانم روشن کن. المبرور حجهم، المشکور سعیهم، المغفور ذنوبهم، المکفر عنهم سیئاتهم. ای که یک گوشه چشمت غم عالم ببرد، یا صاحب الزمان نعمت دیدار تو جوریه که هم گناهای ما رو تدبیر میکنه، هم حالمون رو بی خوب میکنه، هم سیئات و بدیامون رو مورد بخشش قرار میده. آقا جا داره امشب بگیم و انظر الینا نظرتن رحیما، نستکمل به ان کرامتن دوی. مولای من، پروردگار من، واجعل فی ما تقضی و تقدر ان تطیل عمری، عمر با برکت امشب به من بده و توسع علی فی رزقی و تفعل بی خیرا. امشب قدرها معلوم میشه، هم مقدرات معلوم میشه، هم قدر و اندازه ما معلوم میشه.
امشب معلوم میشه سال دیگه کیا اربعین کربلال، امشب معلوم میشه سال دیگه کیا امامشون رو میبینن، کیا قرار یاری مولاشون کنن، همه چی امشب معلوم میشه. لذا در دعا جهد و تلاش کنیم. ممنونتیم خدا، امشب ما رو داری در خونه امیرالمومنین میبری. پروردگار من امشب رو میخوام به مولام امام زمان تسلیت بگم، عرض ادب کنم، بریم در به خانه امیرالمومنین. یتیما با ظرف شیر صف کشیدن دارن دعا میکنن، خدا کنه امیرالمومنین حالش خوب شه، ما دوباره یتیم نشیم، دور شمع پنکرد گردیدم خاکسترد، ای به قربان تو این رنگ زرد پیکرد. بابا جان بابا جان بابا جان، از نفس های بلندت میل رفتن میرسد، حق بده امشب بمیرم در کنار بسترت، تا نگیرد خون تازه گوشه تابوت را، مهلتی تا که ببندم دستمالی بر سرت، اطبا تا این زخم کاری و رو سر امیرالمومنین دیدن ابراز نامیدی کردن، گفتن این علی که ما دیدیم دیگه زنده نمیمونه، هی شد از آن همه دلواپسی کودکان، کاسای شیر مانده روی دست دخترم، کاش میمردم نمیدیدم به خاک افتاده است هیبت طوفانیم دل دل سوار خیبرت، جانم امیرالمومنین، امشب شب عزای امیرالمومنین. من کوتاه چند خطی عرض کنم، مثل دو سحری که گذشت حادثه ضربت مولا اتفاق افتاد، از بین سحری که گذشت سحر امشب حوادث درس آموزی اتفاق افتاد. یکی همون لحظه ای بود، همون لحظه اولی که این ضربت رو اون اشغل اشقیا بر سر امیرالمومنین وارد کرد. در روایت داره حضرت هیچ آه و ناله ای نکرد، اظهار دردی نکرد، تنها چیزی که فرمودن دین که فرمودن بسم الله و بالله و فی سبیل الله، گفت فزت و رب الکعبه، به خدای کعبه سوگند رستگار شدم، آقای من مولای من، هرچی نگاه میکنی هرچی به این جمله فکر میکنی، این لحن لحنه مصیبت زده نیست، این لحن مال کسیه که این خبر شاد مهمی رو بهش دادن.
آدم مصیبت زده اینجور صدا نمیزنه، این ندا در اصل قریم شادی و شکره. اگه حرف امیر المومنین اینه، علی در کمال بندگی خدا از دنیا رفت. یه بارم که رسول خدا تون ماجرای اون حدیث معروف به حضرت بشارت شهادتشون تو این ماه مبارک و دادن، حضرت فقط پرسیدن آیا در سلامت دین از دنیا میرن یا نه. اگه راستشو بخوای روزه اصلی مال ایشون و حسنین و زینب نیست. آدم وقتی بزرگی امیرالمومنین رو میبینه جیگرش میسوزه. حرف من امشب اینه، چرا من اینقدر از مولای نازنینم دورم؟ مصیبت اصلی امشب اینه، چرا من اینقدر از آقام فاصله دارم؟ این نماز پر غفلت من کجا؟ نماز علی کجا؟ این چه وضع عمل ساله منه؟ کجای نیت من بوی از اخلاص علی برده؟ خدایا چرا من اهل عمل نمیشم؟ چرا فقط حرف میزنیم اهل عمل نمیشیم؟ آقا جانم امیرالمومنین امشب این حرفا رو با شما نزلم، با کی درد دل کنم؟ خدا میترسم موام سفید بشه، اما پیش تو رو سفید نشم. اصلا هم غممونم این نیست، هی دعا میکنیم برا تعجیل فرج، اما یه بارم فکر نمی کنیم که فرج امام زمان از بیاوریه. هنوزم که هنوز اردوگاهش از یار خالیه، قرار بود یارش بشم بارش شده، قرار بود سربازش بشم سربارش شده. امروز بیش از همیشه همه دنیا دارن امام زمان رو صدا میزنن، همه بیش از همیشه مستعجلن، اما همین قدری که سر و صدا زیاده یار کمه. امام صادق همون جور میفرمودن، ما اکثر از زجیج و اقل الحجیج. اینه ای خدا مصیبت زده مایی، نه زینبه نه حسنه. خدایا مصیبت ما رو تو دینمون قرار نده، بعد امام مجتبا اومدن سر بابا رو به دامن گرفتن، روایت داره خون از سر مبارکش میریخ، محاسن مبارکش به خون مبارک سرش خضاب شد. امام حسن همینطور نگاه میکرد به صورت بابا، عشق از چشمان امام مجتبا جاری شد. یه قطره از این عشق افتاد روی صورت امیرالمومنین، حضرت به سختی چشمو باز کردن، گفتن حسنم گریه میکنی؟ گریه نکن، من در این لحظه در حضور جماعتی هستم که اینا به من سلام میکنن، یه کسایی اینجا هستن. در همون لحظه اول اونطور که نقل شده فرمودن پیامبر اینجاست، فاطمه زهرا اینجاست،
بعد از این که امام مجتبی نماز خوندن در مسجد، حضرت هم نشسته نماز خوندن، روایت داره راوی میگه حضرت یک متمایل میشد به یه طرفی بیفته، گاهی خودشو نگه میداشت، بالاخره آقا رو بلند کردن به سمت منزل بردن. گذشت این دو شبانه روز چجور بر خانواده امیرالمومنین. ابو حمزه ثمانی نقل میکنه از حبیب ابن میگه رفتم تو اون ساعت آخر، دیدم یکی از دختران حضرت اونجا، از اون دختر عشق میریخ، منم گریم گرم بنا کردم گریه کردن، مردمم بیرون اتاق بودن، صدای گریه این دختر رو که شنیدن، مردمم بنا کردن گریه کردن. امیرالمومنین چشم باز کرد، فرمود اگه اون چیزی رو که من میبینم شما هم میدیدید گریه نمی کردید. عرض کردم یا امیرالمومنین مگه شما چه میبینید؟ گفت من ملائکه خدا و فرشتگان آسمون رو میبینم، همه انبیا و مرسلین رو میبینم، صف کشیدن به من سلام میکنن، به من خجالت میگن، من پیغمبر رو میبینم، پهلوی من نشسته اظهار میکنه علی جان بیا زودتر بیا. راوی میگه من گریه کردم بلند شدم، هنوز از خونه خارج نشده بودم، دیدم صدای فریاد و فغان اهل خانه بلنده، احساس کردم علی از دنیا رفت، صلی الله علیک و علی روحک و بدنک یا امیرالمومنین، یا امیرالمومنین.